أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله در محفل سنتی در محفل نکاح شرکت کنیم. این نکاح سنتی پیغمبر که حضرت به خودش نسبت داد که نکاح سنتی نکاح سنتی منه فمن لم يعمل بالسنة فليس مني کسی به سنت ما عمل نکنه از ما نیست از امت ما حساب نمیخوام برای انشالله نوزوفرین هم داشته ببین نوزوفرین همین وقتی که پرسیدم که تن نفس تا بخشیدی به یگان مصاحله کاری در حال بگو که بلند بخشیدم با اوزه که بشنویم شعبچه بشنوه و با او خودتین همین روبرو را میکنن که پسره دیگه موشه و زودتر شد نه موشه مردکو بشینن بین خود حل فصلش کنن خیلی اصلا زودتر ایده سری دست نکن برای التماس میکنن مقصد که همین وقتی که گفتم تأخیر نکن پیغمبر خدا میگه الخیر لا یؤخر اگر از در آینده ای خدا امید داره که پروردگار فرزندای خوب و صالح تا روی چشم باشن زندگی تو شیرین و بردوام باشن باید که سنت پیغمبر هرگز ترک تأخیر کردن نشود. بابای لنگری به غرض از آن که فیتا باشکا دوش مسح خودی حجامه را ما رایگان برای مردم برای گذاشتگیم و همچنین میتونن از ما گیاهای با نرخ ارزانی دسترس کنن. اینا مثلا فیتوسویچا برای پروستات خون گرفتگی و همچنین کسلای زنانه مالوشنیسه اروز کیست میومی و دیگر غیره ها. اینا نمره این آدرس ها بیایم ما در مسکو مترو والگاگراسکی پراسپکت قرار داریم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل نكاح سنة سنية للأنام فاصلا وقاطعا بين الحلال والحرام كما قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وقال عليه الصلاة والسلام النكاح السنة فمن رغب عن سنتي فليس مني الناكح راغب والمنكوحة مرغوبة والمهر على ما ترضي وأقول قولي هذا أستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. اکنون به فرمان خداوند جهان و خالق کون و مکان و مربی عالمیان و پادشاه ازل و حکیم لم یزل و به شرف سنت سنیه بهترین اولاد حضرت آدم و برگزیده 18,000 عالم خواجه طه و یاسین سید الانبیاء و المرسلین و رسول رب العالمین شعباز گلشن حقیقت و مسندشین گلستان معرفت سید الاولا کلم و خلقت الافلاک هادی السبل و امام جزو کل پیشوای اهل شریعت و راهنمای ارباب طریقت صاحب سبحان الذي اسرا و ماهروی و شمس و الضحى ترش و شیرین عبس و تولا و سنبلموی و اللیل اذا سجا و بلبل ما زاغ البصر و ما طغى کد خدای ملک خدا یعنی به نام حضرت محمد مصطفی صلی الله تعالی علیه و علی آله و سلم و به اجماع صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین و به مذهب مهذب سراج امه یعنی حضرت امام اعظم معظم کوفی صوفی رحمت الله علیه و به گواهی این جماعه مسلمین که حاضرند در این مجلس خیر شما بیبی نازافرین بنت ارگش نفس نفیسه اتان رو به زنی و به نکاح مسلمانی با محمد شاه ابن فیض‌الدین بخشیدید بزنی. بسم الله الرحمن الرحیم بخشید. بلام بگو با شبوز من نصیحتت کردم که هایی سنت پیغمبر. بلام بگو بسم الله الرحمن الرحیم بخشید. همی آواز عروس بود.
بابا خم پیش رو خم چیکو نه خرش میگو خواهد بیار اما بیست اینگو بخش بخشی ماش اوزی عروس بده شما محمد شاه ابن فیض‌الدین نفسی نفیسه اشان رو به زنی و به نکاح مسلمانی و به دو امر شرعی که بین الناس مشهور و معروف است. یکی اون که 6 ماه کامل قمری به نفقه مونده غیبت نکنیم، دیگر اون که به وجه شرعی زر بلد ننمایی خواستی و قبولش کردی بزنی. خواستا؟ ماشاءالله این محمد شاه رپیتیچه کدگی تیار کرد. خداوندی بزرگ این محفل خیر این نکاح سنتی را مبارک بگردم. پروردگار رو این دو نوجوان از جمیع برای بزندی ارزی و سماوی حفظ کن. از جمیع خشی های زندگی برخوردار ساز. بینشان الفت و مودت و محبت واقعی و اسلامی را برقرار ساز. پروردگار رو از داماش و فرزندای خوب صالح نوری چشم و فرزانه به دنیا بیار. پروردگار رو توی هایی را که مثل توی امشبه ما، نکاح هایی را که مثل نکاح امشبه ما به سنت دستور رسول الله صلی الله علیه و سلم برگزار میگردند، سبب ریشه شدن فسق فساد حرام و زنا در جامعه، سبب زیاد شدن فرزندای حلال زاده قرار ده. ربنا آتینا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. آمین. مبارک شوه. بشی